این روزها منطقه خاورمیانه با تنش‌ها و حملات موشکی مواجهه. اما یک واقعیت برای ماهایی که توی امارات داریم زندگی می‌کنیم بیشتر از هر زمان دیگه قابل اثباته. اونم ثبات و امنیت این کشوره. در حالی که بیشتر اقتصادها در شرایط بحران دچار نوسان و نگرانی میشن، اما همچنان امارات محیط مناسبی برای زندگی و سرمایه گذاریه و دقیقاً همین عامل باعث میشه که سرمایه های بزرگی رو به خودش جذب بکنه، در حالی که بازارهای املاک یک اصل مهم دارن. اونم اینه که سرمایه گذار واقعی در دل عدم قطعیت تصمیم میگیره، نه زمانی که بازار اشباع شده، نه زمانی که همه وارد شدن، دقیقاً زمانی که بسیاری از افراد هنوز در حال تحلیل شرایط هستن، چرا که بیشترین بازدهی معمولاً نصیب کسایی میشه که چند قدم از بازار جلوتر حرکت میکنن. یک سرمایه گذار هوشمند صرفاً یک ملک رو نمیخره، اون در واقع زیرساخت‌های آینده یک شهر رو خریداری میکنه. فرودگاه‌های بین‌المللی، مراکز لوجستیک، شهرهای اقتصادی که در حال شکل‌گیری هستند. تاریخ توسعه شهرهای بزرگ جهان نشون داده که هر جا زیرساخت‌های کلان شهر قرار گرفته، ارزش املاک همون منطقه جهش قابل توجهی رو تجربه کرده. توی دبی یکی از مهمترین محورهای توسعه آینده شهری دبی ساوته، منطقه‌ای که در قلب اون پروژه عظیم آل مکتوم اینترنشنال ایرپورت با ظرفیت حدود 260 میلیون مسافر در حال توسعه است و کنار اون اکسپوسیتی دبی به عنوان یک هاب جهانی برای نوآوری، تکنولوژی و کسب و کار در حال گسترشه. همین ترکیب از زیرساخت استراتژیک باعث شده که بسیاری از تحلیلگران بازار املاک دبی ساوت رو به عنوان مهمترین کانون رشد آینده دبی بدونن و دقیقاً همین دلیل باعث شده که بخش قابل توجهی از سرمایه‌گذاران حرفه‌ای از همین امروز این منطقه رو در نظر بگیرن.